با نام خدا، عزیز زهران علمی هستم که هفته چندین ویدیو آموزشی را از طریق این کانال اپلود میکنم. در درس قبلی بخش ریویو را آمدیم خواندیم، بخش پروفینگ، اکسسیبیلیتی، لانگویج، کامنتس، ترکینگ، چینجز، کمپیر و پرودکت اینا را مکمل خواندیم و امروز دوستا آخرین درس ما از بخش پروگرام ورد می باشد که ما طی 22 درس دانستیم که مکمل از صفر تا صد پروگرام ورد تدریس کنیم و امیدوارم که مفید و بیشتر باشه. و در قسمت ویو ما مکمل امروز پیج ویو، پیج موومنت، شو، زوم و ویندو، مکروس و شیر پوینت را میخوانیم. دوستا در قسمت رید مود، پرینت لیاوت، وب لیاوت، اوتلاین، درافت و ظاهری متن ما را به ما نشان میده که این سه بخش در اینجا نیز هست که اگر ما بخوایم فقط به شکل خواندن باشه بخوانیم از این قسمت میتونیم استفاده کنیم و یا هم میتونیم که به شکل پرینت لیاوت باشه که صفحه است که ما همیشه با او سر کار داریم و یا هم میخوایم به شکل صفحات اینترنتی در بیایه که متن ما به این شکل نشان داده میشه به این صفحات. و همچنین قسمت اوتلاین هست که به این شکل متن ما قرار میگیره، بزرگتر میشه و بولد میشه. ببینیم بولد ها قرار گرفته در شروع هر پاراگراف و همچنان درافت داریم دوستا به این شکل متن ما به این شکل ظاهر میشه. اینا موارد است که مواردی طبق دلخواه شخص طبق استفاده خود فرد میتونه از این بخش ها استفاده کنه. و پرینت لیاوت معمولی میسازم. از قسمت بولد شما دوستا میتونید اینجا خطکش اضافه کنین که بیشتر برای حرکت متن شما و سمت جهت کوتاه میخواین کار گرفته میشه. و گریدن لاین هست، من کاربردی رو بر شما اینجا نشان میدم. فرض کنید اینجا ما دو تا تصویر میریم از قسمت انزرت تصویر میاریم یا ببینید فقط از شیپ دو تا تصویر انتخاب میکنیم به این شکل و همچنان یک تصویر دیگر هم میارم ببینید به این شکل. حالا ببینید به ظاهر تصاویر نامنظم هست، فاصلهش از این بخش فاصله ما میخوام منظم در یک فاصله منظم قرار داشته باشه. پس من بخش ویو گریدن لاینز ببینید دوستا از اینجا ما میتونید انتخاب کنیم که مثلا این 3 خانه اینجا باشه و یا نیست به اندازه 3 خانه فاصله داشته باشه به این شکل. و همچنان میتونید که در این خط قرار بدین، در خطی که همزمان قبلش در یک ردیف قرار داشته باشه. حالا پس گرید لاین طرف ببینید حالا منظم شد فاصله ای پیکچر با همچنان فاصله پیکچر از حاشیه. این یک از کاربردهای گرید لاینز بود. نویگیشن بار شما میتونید در نویگیشن بار ببینید من چندین صفحه رو میتونم اینجا دوباره متن اضافه میکنم. شما بیشتر کاربرد نویگیشن بار متوجه شوین. بیاین بخش ویو نویگیشن بار ببینید دوستا میخواین به این صفحه خود بیارین میتونید با انتخاب کردن به این صفحه خود برین و یا هم فرض کنید شما یک صفحه خالی دارین با بک اسپیس از کیبوردتون حذف نمیشه. شما میتونید که به این قسمت نویگیشن قسمت پیج صفحه انتخاب کنید، فقط روش کلیک کنید صفحه حذف میشه. صفحه ما حذف شد. قسمت زوم ما میتونیم صفحه خود به اندازه دلخواه خود مثلا 200 بزرگتر میشه. نه خیر، 100 به حالت نورمال بود، 75 کوچکتر هست. و یا هم میتونید به صورت انتخابی از قسمت انتخاب کنید 300 به این شکل 300 بسیار بزرگ شد و نه خیر بسیار درست است. همچنان از بخش نیست کار گرفته میتونید که عرض صفحهتون بزرگتر میشه، تکست فید عرض تکست بزرگ میشه، متن و همچنان هول پیج مکمل صفحهتون در یک صفحه قرار میگیره. ببینید به این شکل به بسیار راحتی. و همچنان از این قسمت شما میتونید به این شکل هر صفحه خود در روی یک پیج قرار بدین و در صورت نیاز ببینید ظاهرش مرتب است، منظم است و پرینت بدین و یا نه خیر 100% باشه میشه در یک صفحه باشه به صورت ببینید به این حالت
و یا میتونه در چندین صفحه باشه. به این حالت شما نشان داده میکنید و همچنین پیش بید از این بخش هم کار بود داره که همونطوری که در قسمت اصول کار کردیم. ما یک پیج میخواییم و هم نیو ویندو کاملا شما رو به یک ویندوی دیگه باز میکنیم. ببینید دو تا ایجاد شد. ما در معمولی میخواییم کار کنیم arrange or window به این شکل از قسمت سادگی کار کنیم. پس این صفحه نرمال شما میایه و از قسمت اسپیل شما میتونید صفحه خود به دو بخش تقسیم کنید. میتونید سر از این بخش هم کار کنید و هم سر از این بخش به صورت مقایسه میتونید کار کنید از این بخش و یا هم ریموو اسپیل بگوین ریموو میشه. سویچ ویندوز مثلا یک داکمین از قسمت شما از قسمت سویچ ویندو میتونید که برین به صفحه دیگه. چون ما فقط یک صفحه داریم و صفحه دیگه ما را نبود. فرض کنیم که ما چندین صفحه داشته باشیم. ببینید به این شکل. پس بیاین در صفحه اولی خود میاین از قسمت سویچ ویندو شما رو با داکمین دوم انتقال بده. ببینید اتومات شما رو با او بخش انتخاب داد. اگر صفحه سوم تو میتونید انتخابی داشته باشین. مثلا انتخاب کنین پیج سوم. اگر در این پیج باشین بیاین میگه شما رو با کدام داکمین ببره داکمین سومی و بدون از اینکه بیاین از قسمت تکست استفاده کنین. و دوستان مورد دیگر که هست مکروس هست. مکروس از تکرار متن شما جلوگیری میکنه. بعضی اوقات نیاز است خصوصا در قسمت راپورها شما بار بار آدرس نوشته میکنین بار بار ایمیل آدرس خود ذکر میکنین بخاطر که وقتا ضایع نشه میتونید از مکروس کار بگیرین. ریکارد مکرو رو اوکی کنین به نام زهرا و اینجا کار میگیرم زهرا نعیمی. ببینید این دو متنی هست که من بار بار نیاز دارم نام خود ایمیل آدرس خود ذکر کنم در این راپور. پس را یک بار اینجا ثبت میکنم و بار بار استفادهش میکنم. ببینید اینجا این بار میخوایم در قسمت آخر اضافه کنم. پس میایین متن ما اینجا ثبت شده با نام زهرا رن. ببینید ایجاد شد. و یا هم میخواین که در صفحه اول در این قسمت داشته باشین ایمیل آدرس همین متنی که ما ذکر کردیم این مکرو ویو مکرو با نام چی بود زهرا و رن. ببینید اینجا ایجاد شد. اینی بود دوستا پروگرام ورد ما که در 22 قسمت برای شما ارائه دادم. امیدوار هستم که مفید واقع شده باشه و یک نکته رو میخوایم برای شما ذکر کنم که پیگیر باشین. تنها فرق بین انسان موفق و انسان ناموفق این هست که انسان های موفق اعمال نیک عادت های نیک به صورت تکراری انجام میده و باعث میشه که از این کوچکترین جزئی ترین تکرار به موفقیت های بزرگ برسن. موفق باشین، شاد باشین. تشکر.